امروز میخوایم ساختن چشم قابل انیمیت رو یاد بگیریم. این چشم رو میتونیم با یه سوزن معمولی خیلی راحت حرکت بدیم. برای ساخت این چشم به ساچمه پلاستیکی احتیاج داریم. این ساچمه هایی که میبینید 8، 9 و 10 میل هستند. بسته به اینکه سایز چشم کاراکترتون چقدره میتونید سایزش رو انتخاب کنید. بهتره که بیشتر از 10 و کمتر از 5 نباشه. برای اینکه چشم رو بتونیم راحت سوراخ کنیم باید یه نگهدارنده داشته باشیم. برای نگهدارنده میتونیم روی چوب بالسا رو یه سوراخ ایجاد کنیم طوری که وقتی ساچممون رو داخلش میذاریم به سختی داخل بره، خوب چفت بشه و به راحتی هم بیرون نیاد. برای ایجاد سوراخ در ساچمه از مته 1 میل و 1.5 میل استفاده میکنیم و برای عنبیه چشم از مته 2، 3 و نهایتاً 4 میل استفاده میکنیم. و برای نرم کردن گودی عنبیه هم میتونیم از این مته های سنباده‌ای استفاده کنیم. ایجاد سوراخ اولیه روی ساچمه یکم سخته. باید مته رو کاملا مستقیم روی سطح ساچمه قرار بدیم و بعد خیلی آروم و با دقت اون سوراخ اولیه رو ایجاد کنیم. فقط دقت کنید که سوراخ رو تا نصفه ساچمه ایجاد کنید. مته‌مون نباید اون سمت ساچمه رو سوراخ کنه. این سوراخ ریزی که میبینید با مته 1 میل روی ساچمه به وجود اومده. حالا میتونیم با مته 1.5 میل این سوراخ رو کمی بزرگتر کنیم. سوراخ ریزتر با مته 1 میل و سوراخ بزرگتر با مته 1.5 میله. برای ایجاد عنبیه چشم هم مثل ایجاد سوراخ باید مته رو مستقیم بگیرید. خیلی آرومتر و با دقت‌تر باید حفره رو ایجاد کنید تا ساچمتون ترک بر نداره. در آخر هم میتونید کمی سنباده بهش بزنید تا سطحش کمی صاف بشه. ولی دقت کنید که به هیچ عنوان روی سطح ساچمه نباید هیچ خراشی ایجاد بشه. بعد هم با نوک سوزن میتونیم ساچممون رو در بیاریم. برای رنگ کردن داخل سوراخ میتونیم با سوزن و رنگ آکریلیک اون رو رنگ کنیم. برای رنگ کردن عنبیه هم از قلموی خیلی ریز باید استفاده کنیم. وقتی رنگ چشممون کامل خشک شد، باید اون قسمتی که با مته خالی کردیم رو با یه ماده شفاف پر کنیم. برای این کار میتونیم از چسب دوقلوی شفاف استفاده کنیم. از هر دو جزء به یک اندازه برمی‌داریم و خیلی آروم و کاملاً با هم مخلوط میکنیم. بعد هم با یه خلال دندون آروم آروم اون رو روی چشم شکل میدیم. چسب دوقلوی شفاف معمولاً یه حباب‌های ریزی روی کار ایجاد میکنه. هرچی آرومتر کار کنیم تعداد حباب‌ها کمتر میشه. اگر هم میخواید کارتون خیلی تمیز و بدون حباب در بیاد، میتونید از رزین استفاده کنید. چشممون تقریباً تموم شد. حالا میذاریم چسبمون کاملاً خشک بشه. اون سوراخی که ایجاد کرده بودیم با چسب پر شده. کافیه دوباره اون قسمت رو خیلی آروم با مته سوراخ کنیم. اینم از چشم‌های قابل انیمیتمون.